سلام، من سمرم. خوش اومدیم به سمر سیکرت تاچ. امروز میخوایم با همدیگه یک کوکی خیلی خوشمزه و سالم درست کنیم. مواد لازم کوکی موز و جو رو اینجا دارین میبینین. توضیحات فارسیش هم توی دسکریپشن براتون گذاشتم. قبل از هر چیزی مثل همیشه فر رو روشن میکنیم تا به دما برسه. حالا بریم سراغ درست کردن کوکیامون. 2 موز کاملا رسیده داریم. موزا رو پوست بکنین و اونا رو با چنگال پوره کنین. میتونین از چنگال استفاده کنین یا اگه دوست داشته باشین، اگه وسیله دیگه ای دارین میتونین از اون استفاده کنین، چون ما میخوایم موزا کامل پوره بشه. فقط موزا حتما باید رسیده بشه، چون ما توی این دستور شیرین کننده دیگه ای نداریم. کل شیرینیمون از شیرینی موزه، پس هرچی رسیده تر کوکیاتون شیرین تر. پوره موز رو میریزیم توی دونه کاسه. جو رو بهش اضافه میکنیم. من اینجا از جوی صبحانه استفاده کردم چون یه ذره بافتش سبکتر و نرمتره. حالا کامل موادتون رو با هم دیگه مخلوط کنی. منم دارم سعی میکنم موادم مخلوط کنم، هی میره وسط ویسکرم گیر میکنه. شاید بهتر باشه از قاشق استفاده کنین برای مخلوط کردنش. الان باید دارچین و وانیل و با یه کوچولو نمک به موادتون اضافه کنین. نمک هم خیلی کم بریزین، همون یه پینچ براش کافیه. حالا کامل مخلوط بکنین، چون مخلوطتون هم یکم سفته. باید حواستون باشه کامل مخلوط شه که ادویه ها به همه جا برسه. الان دیگه من دارم با قاشق قاطیشون میکنم که سختم نباشه. تو این مرحله اگه دیدین خیلی سفته و براتون هم زدنش سخته، میتونین 2 قاشق آب بهش اضافه کنین. همینطور آب شیر معمولی، دمای معمولی بهش اضافه کنین که راحت تر بشه هم زدنش. بافتشو ببینین چه شکلی شد. حالا وقتشه شکلاتایی رو که میخوایم بریزیم توی کوکیمون خورد کنیم. شما اگه دوست داشته باشین میتونین از چیپس شکلات استفاده کنین یا همون شکلات چیپسی بهش میگن تو لوازم قنادی، یا میتونین بگیرین دیگه خورد کردنم نمیخواد. الان شکلات رو به مخلوط قبلیمون اضافه میکنیم. کامل هم میزنیم که داخل موادمون یک نواخت بشه، پخش بشه. الان سینی که میخواین توش کوکی‌ها رو بذارین چرب کنین یا کاغذ روغنی بندازین. الان میخوایم کوکی‌ها رو بچینیم توی سینی. من از سکوپ بستنی استفاده میکنم برای اینکه تقریباً یک اندازه در بیاد کوکیام. شما میتونین از قاشق هم استفاده کنین. اینجوری کف دستتون قلقلیش کنین. بعد یه فشار بدین، پهنش کنین، بذارینش تو سینی. برای این کوکی‌ها هم چون که سایزشون خیلی اضافه نمیشه، احتیاج نداره که توی سینیتون زیاد بینشون فاصله بذارین. الان کوکی‌ها رو میذاریم تو فری که از قبل گرم کردیم. حدود 12 تا 16 دقیقه براشون کافیه. حواستون حتما بهشون باشه. ما میخوایم کوکی‌ها اونقدی بپزه که کوکی‌ها یکم خودشون رو بگیرن، شکلات‌ها هم فقط یه کوچولو نرم بشن، این شکلی بشن. حالا کوکی‌ها رو برای اینکه خنک بشه روی رک بچینید. به همین سادگی میتونین یه کوکی خیلی خوشمزه و سالم داشته باشین. اگه ویدیو رو دوست داشتین لطفاً چنل رو سابسکرایب کنین و ویدیو رو لایک کنین. خیلی ممنون. نوش جان. تا ویدیوی بعدی، خداحافظ.